باورتون نمیشه اگه بگم چه اشتباه بزرگی توی زندگیمون میکردیم. لطفا ما رو لایک کنید. میخوام امروز با یه آزمایش ساده بهتون نشون بدم چه آبی برای گل و گیاهاتون خوبه. یه آزمایش ساده با دستگاه ایسیمتر که میزان املاح موجود داخل آب اندازه‌گیری میکنه تفاوت آب شهری و آب جوشیده رو بهتون نشون بدم. دستگاه ایسیمتر رو داخل آب شهری میذاریم. عدد حدوداً 550 تا 560 داره بهمون نشون میده. خب حالا دستگاه ایسیمتر رو داخل آب جوشیده میذاریم. عدد 466 حالا یه ذره بالا پایین داره. خب عدد 466 رو بهمون نشون داد. پس ثابت کردم بهتون که آب شهری و آب جوشیده هیچ فرقی با هم دیگه نداره و اینکه شما میذارید آب جوش میاد بعد میذارید خنک میشه میدین به گیاهانتون این خیلی کار خاصی انجام نمیده. حالا بریم سراغ آب تصفیه. نه من اصلا اندازه‌گیری کنم که ببینید عدد تقریبا بین 60 تا 65 داره نشون میده آب تصفیه. حالا بهترین آب چیه؟ ترکیب برابر آب تصفیه و آب شهریه. آب تصفیه به دلیل اینکه املاح معدنی کمی داره، آب شهری یه سری از عناصر مثل مس، آهن، منیزیم، کلسیم و حتی یه مقدار کمی کلور که برای گیاهان مناسب هست وارد آب تصفیه میکنه. حالا من اینم واسهتون میسیشو اندازه‌گیری میکنم. میسی این آبم 260 تا 270 فکر میکنم. پس این بهترین آب برای گل و گیاهان است. اگر این مطلب واسهتون مفید بود ذخیره کنید و واسه دوستانتون هم بفرستید.